سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با اثرات آلرژی، هضم غذا و تاثیر مواد شیمیایی در رشد و بزرگی پروستات ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. امروزه مکمل‌های دارویی برای بسیاری از مردان برای کاهش بزرگی پروستات و باکتریایی آن استفاده میشه. طبق مطالعه‌ای که در مجله بین‌المللی عوامل ضد میکروبی منتشر شد، محققان ترکیبی از یک آنتیبیوتیک با مکمل‌های کرکومین، کورستن، نخره‌ای و گزنه را به مردان مبتلا به پروستات باکتریایی پیشنهاد کردند. در این مطالعه در مقایسه با مردانی که فقط آنتیبیوتیک دریافت کردند و مردانی که از ترکیب گیاهی نیز استفاده کردند، به میزان قابل توجهی تسکین علائم را تجربه کردند. در واقع مردانی که مکمل مصرف می‌کردند در مقایسه با مردانی که به تنهایی از آنتیبیوتیک مصرف می‌کردند، بعد از چند ماه بررسی بر روی این داوطلبان، علائم کاهش پروستات در کسانی که ترکیبات گیاهی استفاده می‌کردند مشهود بود. همچنین مصرف پروبیوتیک ها مکمل هایی هستند که میتونن کمک شایانی به بیمارانی بکنن که پس از مصرف آنتیبیوتیک فلور میکروبی رو که در روده های خودشون از دست داده اند 2 مرتبه بازیابند. در واقع پروبیوتیک ها که به عنوان باکتری های مفید یا خوب شناخته میشن، به طور معمول با سایر باکتری های موجود در دستگاه روده در تعادل زندگی میکنند. از آنجایی که استفاده گسترده از آنتیبیوتیک ها میتونه باکتری های مفید و مضر رو در بدن از بین ببره، برخی از باکتری های مضرتر در دستگاه روده میتونن باعث مشکلات سلامتی مانند اسهال، زخم ها و مشکل دیگر بشود. همینطور مصرف مکمل های پروبیوتیک میتونه به بازگرداندن تعادل باکتری های خوب در دستگاه روده کمک بکنه. از طرفی عدم تحمل غذایی و آلرژی های غذایی ممکنه باعث التهاب پروستات هم بشه. اگرچه هر دوی این شرایط علائم مشابهی دارند اما یکسان نیستند. به طور خلاصه آلرژی غذایی یک پاسخ سیستم ایمنیه و در حالی که عدم تحمل غذایی چنین خاصیتی رو نداره. در واقع آلرژی به مواد غذایی میتونه شامل حالت تهوع، درد شکم، استفراغ و اسهال باشه. افرادی که دچار هضم غذا هستند معمولاً دچار نفخ شکم، گرفتگی عضلات، سردرد، تحریک پذیری و حالت عصبی رو در بدن ایجاد میکنن. از آنجایی که آلرژی غذایی یک پاسخ سیستم ایمنیه، علائم به طور کلی میتونه کل بدن رو تحت قرار بده. علاوه بر علائمی که قبلا ذکر شد، آلرژی غذایی میتونه باعث کهیر، خارش پوست، تنگی نفس، افت ناگهانی فشار خون و مشکل در بلع شود. یکی از دلایل که آلرژی غذایی ممکنه باعث ایجاد پروستاتیت در فرد بشه اینه که برخی از مردان با خوردن برخی از غذاها باعث علائم تشدید پروستات میشه. مانند گندم و فراورده های گندم هست، مانند نان، ماکارونی، پاستا و محصولات پخته شده. امتحان کردن یک رژیم غذایی بدون گندم میتونه به تعیین اینکه آیا گندم علت واقعی است یا خیر کمک شایانی بکنه. همینطور سایر مردان متوجه شدن که علائم اونها پس از خوردن غذاهای تند یا اسیدی بدتر میشه. همینطور در میان مردانی آلرژی غذایی رو تشخیص ندادند یا ناشناخته است، بدنشون ممکنه به طرق مختلف به غذاهای تهاجمی واکنش نشان بده و فرد رو در معرض ابتلا به پروستاتیت مزمن قرار بده. اگر بتوانید موادی را که به آن حساس هستید شناسایی و حذف کنید، مسلماً کمک بزرگی است که بزرگی پروستات خودتون رو تحت کنترل داشته باشید. همینطور میتونید از پزشک خودتون بخواهید که آزمایش‌های تست آلرژی غذایی رو برای شما انجام بده. همینطور یک عوامل دیگری که بسیار خطرناک است تأثیر مواد شیمیایی بر بدن ما و بزرگی پروستات داره. امروزه مواد شیمیایی و افزودنی به غذاها مانند نگهدارنده ها که به بیسفونیل معروف هستند، طیف گسترده‌ای از مواد شیمیایی در محصولات روزمره ما رو تشکیل میدند. این مواد شیمیایی رو میتونیم در محصولات بهداشتی، خمیردندان، شامپو یا ظروف پلاستیکی مواد غذایی بیابیم.
مواد شیمیایی و افزودنی‌های غذایی هم برای پروستات و هم برای سلامتی کل بدن مضره. برخی از افزودنی‌ها باعث سرطان در حیوانات شده و واکنش آلرژیک در انسان به وجود آورده. حتی آفت‌کش‌ها هم میتونه که تأثیر بدی بر بدن بگذاره. پس بهتره از مواد غذایی ارگانیک استفاده کنید. برخی از این مواد شیمیایی مختل کننده غدد درون ریز هستند که میتونه بر تولید تستوسترون و تعادل هورمونی بدن تأثیر بذارن. BPA یک ماده شیمیایی است که در ساخت پلاستیک‌های پلی‌کربنات و زرین‌های اپوکسی استفاده میشه. این مواد شیمیایی در قوطی‌ها، بسته‌بندی‌های پلاستیکی مواد غذایی و ظروف پلاستیکی نفوذ زیادی دارند. تحقیقات از مردم در ایالات متحده آمریکا سطح بالایی از مواد BPA رو در بدن خودشون دارند و این مواد باعث مختل کننده غدد درونریز در بدن میشه. اگرچه امروزه گوجه فرنگی فراورده غنی است و مملو از لیکوپین می باشد و برای سلامتی پروستات عالی است، اما اگه در قوطی هایی فروخته شود که ممکنه پوشش درونی قوطی ها حاوی BPA باشه، در واقع یک مواد شیمیایی است که باعث التهاب پروستاتیک و سایر مشکلات سلامتی و اختلال نعوذ میشه. این مواد همینطور باعث به وجود اومدن سرطان پروستات، سرطان بیضه و چالش‌های غدد درونریز میشه. همینطور دانشمندان مطالعات زیادی رو در این رابطه انجام دادند. بخش بهداشتی محیط زیستی دانشگاه شیکاگو در این زمینه شواهدی رو در ارتباط مستقیم بین قرار گرفتن و استفاده BPA که مواد شیمیایی است و رابطه اون با سرطان پروستات آزمایش‌هایی رو انجام دادند. محققان دریافتند که میزان ماده شیمیایی BPA در ادرار داوطلبانی که به مدت یک هفته اقدام به نوشیدن مایعات از بطری‌های پلی‌کربنات می‌کردند 2/3 افزایش یافت و این نخستین باری است که یک پژوهش ثابت می‌کنه که مصرف نوشیدنی‌هایی که از بطری‌های پلی‌کربنات میزان BPA را در ادرار افزایش میده و بطری‌های ساخته شده از این مواد شیمیایی در مایع خود این مواد رو آزاد می‌کنند. این محققان دریافتند نوشیدن مایعات سرد از بطری‌های پلی‌کربنات، آن هم فقط به مدت یک هفته، مقدار BPA ادرار رو به میزان 2 برابر افزایش میده. محققان بررسی کردند در صورتی که این بطری‌ها گرم شوند که در مورد شیشه‌های اتفاق میفته، انتظار میره این ماده به میزان قابل توجهی افزایش پیدا کنه. ماده بیسفونول ماده است که به واسطه مصرف مواد غذایی در ظروف پلاستیکی وارد بدن میشن. این ماده همچنین میتونه در ساختار هورمونی افراد به ویژه در زنان حامله و حتی تا مدتی پس از به دنیا آمدن نوزادان ایجاد اختلال کنه. مطالعات ثابت کرده که تماس با مقدار کم BPA میتونه سبب افزایش ریسک ابتلا به سرطان سینه، سرطان پروستات و تغییرات متابولیک نظیر دیابت نوع 2 هم بشه. سازمان غذا و داروی آمریکا استفاده از اون رو در بطری‌های نوزادان و شیرخواران ممنوع کرده. به گفته سازمان غذا و داروی آمریکا FDA، مقادیر بسیار کمی از BPA میتونه به مواد آشامیدنی و غذایی هم نفوذ بکنه. لذا به هیچ وجه غذاها رو در ظروف‌های پلاستیکی یا درون بسته‌های نایلونی در مایکروویو قرار ندهید و همچنین ظروف پلاستیکی را 2 بار استفاده نکنید و با مواد شوینده قوی آنها را شستشو ندهید. همچنین می توانید از برخی از پلاستیک‌های فاقد BPA استفاده کنید که بر روی بسته‌های آن این فاقد BPA بودن و یا BPA فری رو درج کردند. همینطور به یاد داشته باشید که مشاهده مواد شیمیایی BPA در ادرار مهمترین نشانه ابتلا به سرطان پروستاته. BPA یک ترکیب شیمیایی کربنی است و مشاهده کمترین مقدار اون در ادرار نشانه ابتلا به سرطان پروستاته. عملکرد این ماده شیمیایی در بدن مشابه هورمون استروژنه. این هورمون نقش مهمی در بیماری دیابت و پروستات داره. برخی از مواد غذایی که احتمال بروز این بیماری رو کاهش میدن عبارتند از گوجه فرنگی، لوبیا، پیاز، کلم بروکلی، کاهو، توت، قارچ، تربچه، موسیر،
تره فرنگی، سیب زمینی و ذرت می باشد. متداول ترین روش تشخیص سرطان پروستات آزمایش PSA است که در برخی موارد منجر به تشخیص اشتباه بیوپسی های غیر ضروری و درمان های اشتباه میشه. یک روش جدید تشخیص به تازگی کشف شده که بر مبنای تحلیل ژنوم قرار داره و تحقیقات اخیر ثابت کرده که مشاهده BPA در ادرار نیز یکی دیگر از مهمترین نشانه های این عارضه است. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و لطفا کامنت های خودتون رو در پایین این ویدیو بنویسید که در رابطه با استفاده از این موادها چه تجربه ای داشته اید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.